یک مربی بدنسازی توی فاز 11 پردیس به صورت کاملا ناگهانی ناپدید میشه. یکی از دوستاش با خانواده تماس میگیره و به اونا اطلاع میده که مرتضی به خاطر فرار از طلبکارهاش از کشور خارج شده. اما یکی از خواهرهای مرتضی این موضوع رو باور نمیکنه و کمی به این موضوع مشکوکه. اما چه اتفاقی برای مرتضی افتاده و الان مرتضی کجاست؟ سلام، من امیر خالقی ام. شما دارین تحلیل جنایی رو میبینید. ما قراره که توی این کانال و توی برنامه هامون پرونده های جنایی رو با همدیگه تحلیل و بررسی بکنیم تا از این طریق به یک آگاهی هوشیاری برسیم تا با استفاده از این آگاهی هوشیاری تا حد امکان بتونیم خطر رو از خودمون، اطرافیانمون و خانوادهمون دور نگه داریم. پس اگر میخوای توی این مسیر در کنار ما باشی، همراه ما باشی، ازت خواهش میکنم کانال رو سابسکرایب بکنی، ویدیوها رو لایک بکنی و در ادامه این ویدیو در کنار من باشی. میخوای منو بکشی؟ بکش. التماس میکنم همتون دست به دست هم بدید دیگه مگینه دیگه به وجود نیاد. پرونده‌ای که امروز قرار در موردش با هم حرف بزنیم و اون رو تحلیل بکنیم، میتونم بگم ما اولین رسانه و اولین برنامه هستیم که قرار این پرونده رو تحلیل بکنه. خب ما ارتباطی داشتیم با خانواده قربانی این پرونده، با توجه به اینکه خیلی براشون سخت بود اما لطف داشتن، زمان گذاشتن و این پرونده رو از ابتدای شکل گیریش و تا انتها با ما مرور کردن تا ما بتونیم اطلاعات مورد نیازمون رو برداشت بکنیم و کنار هم بذاریم تا بتونیم توی برنامه با شما تحلیل و بررسیش بکنیم. اما در ابتدا میخوام راجع به شخصی بگم به اسم مرتضی. مرتضی متولد 1355 بوده، یک پسر بسیار شوخ، بسیار اجتماعی. مرتضی مربی بدنسازی بوده، توی باشگاهی توی مجیدیه تهران فعالیت میکرده. حدود 6 سال بوده که مرتضی مستقل زندگی میکرده، تنها زندگی میکرده و مجرد بوده. خیلی عشق سفر بوده، عاشق سفر رفتن بوده، آدم رفیق بازی بوده و توی خانواده پسر ارشد بوده، فرزند ارشد بوده. توی خانواده مرتضی 4 تا بچه‌ن، 2 تا پسر و 2 دختر. مرتضی چون پسر اول بوده و فرزند ارشد بوده، به گفته خواهرش خب خیلی روش حساب میکردن. یه جایی اگر مشکلی براشون پیش میومده، یه جایی اگر گیر میکردن، سراغ مرتضی میرفتن و یه جورایی تکیهگاه خانواده بوده. خیلی به مادرش وابسته بوده، ارتباط بسیار خوبی با مادرش داشته و خیلی دنبال جنگ و دعوا و بحث نبوده. خواهرش تعریف میکنه، میگه ما یه جاهایی که حتی مشکل هم پیدا می‌کردیم، مثلا با خانواده، با فامیل و اینها، مرتضی میگه بابا ول کنید، چرا انقدر مثلا یک موضوع ساده رو کش میدید، انقدر با هم دیگه بحث نکنید. خیلی تلاش میکرده برای این فضای آروم خانواده. اما مرتضی جایی که ساکن بوده توی شهر پردیس بوده، فاز 11 پردیس. قبل از اینکه حالا ادامه پرونده رو با هم بریم جلو، من یک مشخصات، یک توضیحاتی راجع به فاز 11 پردیس بدم. خب پردیس برای کسایی که نمیدونن نزدیک به تهران، اطراف تهران محسوب میشه. یعنی شما از تهران به سمت رودهه، بومهه یا دماوند که حرکت کنید، پردیس توی مسیرتونه، یه فاصله نیم ساعت 1 ساعته تا تهران داره. فاز 11 پردیس که حالا استارتش با مسکن مهر خورد، در حقیقت یک جاییه که شما همه جور آدم اونجا میبینید، از دکتر و مهندس و هنرمند بگیر تا کسایی که حالا خلاف میکنن، چون یک محیط و یک فضای خیلی شلوغی هم محسوب میشه، همه نوع آدم هست و شما آدم ثابت نمیتونی اونجا ببینی. یعنی چی؟ یعنی چون خیلی ها در حال جابجایی هستن، خون مجردی اونجا زیاده، امکان داره تو مثلا این ماه همسایت یه شخصی باشه، 2 ماه دیگه، 4 ماه دیگه یا سال بعد همسایت یه شخص دیگه باشه و همین روند هی تکرار بشه. خب مرتضی هم توی فاز 11 پردیس ساکن بوده. خب باشگاهشو میرفته، برمیگشته خونه، یک مسیر اینچنینی رو داشته. توی محل زندگیش یک خانم و آقای میان ساکن میشن. تفاوت طبقه اینا 1 طبقه بوده. یک زن و شوهری میان یک مدتی پایین توی محیط حالا همون مجتمع خودشون
یه سگی داشتن میومدن، حالا سگشون رو میگردوندن، قدم میزدن و خیلی اتفاقی با مرتضی آشنا میشن. مرتضی هم خب با این دو نفر صمیمی میشه، از ابتدا خیلی گرم میگیرن و رفت آمد با هم دیگه پیدا میکنن و اصطلاحاً توی حالا فضای همسایگی به هم دیگه نزدیک میشن. خب خیلی از همدیگه راجع به زندگی همدیگه سوال میپرسن که تو چی کار میکنی، من چی کار میکنم و اینها، تا اینکه یه چند ماهی از آشنایی مرتضی با این زن و شوهر میگذره. اون زن و شوهر که حالا شوهر اون خانم اسمش محمد بوده، محمد میاد به مرتضی میگه مرتضی من یک آشنایی دارم توی بانک که این آشنای ما وام میده و حالا اگر کسی رو معرفی بکنیم یه پورسانتی هم به اون کسی که معرفی کرده میده. به مرتضی میگه مرتضی تو بیا یه سری آدمو بیار، حالا همین دور و بریات هم یه کاری برای یه نفری کردیم، هم یه وام خوبیه، حالا بهرهش کمه و اینها و سری میدن، پرداخت میشه و هم ما این وسط حالا یه پورسانتی میگیریم. مرتضی هم خب قبول میکنه، میگه خب شاید تو دور و بری خودم هم خیلی‌ها باشن که دنبال وام باشن، وامی که راحت باشه، حالا ضامن خاصی نخواد و راحت واریز بشه، خب اتفاق خوبیه دیگه. مرتضی چی کار میکنه؟ مرتضی شروع میکنه از دور و بری‌های خودش، خانواده و فامیل و دوست و اینها، به اونا میگه و شرایطش چجوری بوده، اون درصد یا اون حالا مبلغی که باید به عنوان پورسانت یا پیش پرداخت انجام میشده تا اون وام ثبت نام بشه رو از اینا گرفت. به گفته محمد گفته بودش که این پول رو، این مبلغه رو تو باید اول بگیری تا ما اقدامش رو انجام بدیم که خیالمون راحت باشه بابت این پورسانت و درصده. و خب همه چون به مرتضی اعتماد داشتن این مبلغ رو به حساب مرتضی واریز میکنن. یه مبلغی شده بود حالا. و بعد از چند روز محمد میاد به مرتضی میگه مرتضی این مبلغه رو به کارت من بزن یا به حساب من بزن دیگه، جا به جاش کن دیگه، تو کارت تو نباشه. مرتضی بهش میگه ببین همه این چیزایی که داریم میگیم، دیتیلی که داریم میگیم، چیزایی که خواهرش تعریف کرده و همه این اتفاقات رو خواهر مرتضی در جریان بوده. مرتضی به محمد میگه آقا اصلا وامی هنوز واریز نشده که، بذار کاراش انجام بشه، کارای اداریش واریز بشه و حالا بعد ما این پول رو هم میدیم دیگه، بعد میدم به تو، من سهم تو رو اینا رو کاراشو انجام میدیم. مرتضی مخالفت میکنه. خب یه پولی بوده، امانت بوده، از آشنا و خانواده و فامیل گرفته بوده و وامی هم هنوز واریز نشده بوده. مرتضی میخواسته مطمئن بشه که این وام واریز میشه. تا اینکه مدتی میگذره از این قصه. ما الان میخوایم برسیم به تاریخ 22 فروردین 1404. این اتفاقات رو بذاریم کنار، یه چند مدتی میگذره. تاریخ 22 فروردین 1404 گوشی مرتضی خاموش میشه. خب خواهرش، خانواده‌اش سعی داشتن باش تماس بگیرن اما متوجه میشن که گوشیش خاموش شده. توی همین زمانها هم محمد به خانواده مرتضی و به خواهر مرتضی زنگ میزنه. میگه که مرتضی این پولا رو برداشته و از کشور خارج شده و منم الان اینجا گیر کردم. یعنی کسایی که اون اینطوری تعریف میکنه، محمد میگه کسایی که براشون وام میخواستیم بگیریم و اینا، قرار بوده وام انجام بشه، تا این مراحلی رفتیم، الان دنبال منن، دم خونه من بیان. حالا همسرش رو بهونه میکنه که همسرم حالش بد شد و اتفاقات این چنینی. میگه مرتضی فرار کرده، رفته عمان. خواهرش تعریف میکنه، میگه من از زمانی که این جمله رو شنیدم یه خورده نگران شدم، چون اصلا سابقه نداشته مرتضی بدون خبر جایی بره یا اصلا همچین اتفاقی بیفته. مرتضی اصلا آدم همچین داستانایی نبود که پول حالا خانواده و فامیل و دوست رو برداره بره. میگه من خیلی مشکوک شدم. یه چند روزی گذشت، باز منتظر موندیم که حالا مرتضی شاید خبری ازش بشه، به ما خبری بده، کجاست، داره چی کار میکنه. همچنان گوشیش خاموشه و هیچ خبری ازش ندارن. یه چند روزی میگذره، حدوداً 3-4 روزی میگذره، خانواده بیخبرن. پدر و مادر مرتضی به اداره پلیس میرن و گزارش مفقودی مرتضی رو ثبت میکنن. توی این چند روزم حالا خانواده مرتضی، پدر و مادرش به محل زندگیش میرن، به همون ساختمونی که میشسته میرن، از همسایه ها سوال میکنن، از مدیر ساختمون سوال میکنن که آقا مرتضی رو ندیدی؟ مثلا آخرین بار کی دیدی؟ ما چند روز ازش خبر نداریم اینا. هیچ کس از مرتضی خبر نداشته. تا اینکه تو همین چند روزه عموی مرتضی خیلی نگران میشه
و به خواهرهای مرتضی و به خانواده میگه آقا اگر شما نمیایین من میخوام برم خونه مرتضی، هر طوری شده ها رو در رو بشکنم برم تو، نکنه یک اتفاقی افتاده، بریم تو ببینیم چه خبره، اصلا مرتضی چرا به ما خبر نداده رفته. 2 خواهر مرتضی به عموش میگن که ما میریم. خیلی خوب، قبول میکنم، میگه آقا ما میریم ببینیم چه خبره. خیلی سخت بود تعریف کردن این اتفاقه زمانی که خواهرش داشت برای من تعریف میکرد، اما خب به هر حال تونست این موضوع رو تعریف کنه و چیزی رو که تجربه کردن. اتفاق خب خیلی وحشتناکیه به لحاظ استرسی و فشار روانی. میگه ما رفتیم جلوی در خونه مرتضی، میگه یک کلیدی مامان پیدا کرد که مال خونه مرتضی بوده، به هر حال بر طریقی ما تونستیم وارد خونه مرتضی بشیم. میگه در رو آروم میخواستیم باز کنیم. میگه من چیزی که داشتم تو ذهنم بهش فکر میکردم اینه که قراره با چی روبرو بشم، نکنه صحنه وحشتناکی ببینم، نکنه اتفاقی بیفته، نکنه چیزی رخ داده توی خونه و قراره ما باش روبرو بشیم. میگه خیلی با ترس و استرس در رو باز کردیم، وارد خونه شدیم. میگه در رو که خب باز کردیم خب هیچ بویی نمی اومد، کما اینکه خب ما توی چند روز گذشته اگر اتفاقی افتاده بود، اگر شخصی مرده بود یا فوت شده بود داخل خونه، خب این بو باید به همسایه هم میرسید. خب این اتفاق رو میگه رفتیم داخل، خب هیچ بویی نمی اومد. توی وهله اول که خونه رو داشتیم نگاه می‌کردیم همه چی عادی به نظر میرسید. میگه من اومدم توی آشپزخونه، دیدم خب چیزی نیست، چیز مشکوکی نیست، وارد فضای پذیرایی و حال خونه شدم، چیزی نبود. حالا باید میرفتیم به سمت اتاق خواب. میگه هر قدمی که توی خونه برمی داشتیم من تن و بدنم داشت میلرزید و نمیدونستم قراره توی خونه چی پیدا کنم. میگه رفتیم توی اتاق، 2 اتاقا رو نگاه کردیم، هیچ اتفاقی مشکوکی ندیدیم، هیچی نبود. حالا الان وقت این بود که برم حموم و دستشویی رو ببینم. میگه اینجا دیگه اوج استرس بود برای من که تو حموم نکنه اتفاقی افتاده باشه. میگه در حموم رو آروم باز کردم و هیچ چیزی نبود، یه شلوار مشکی بود فقط که گوشه حموم افتاده بود. بعد از اون سراغ سرویس بهداشتی میرن، توی سرویس بهداشتی هم هیچی نبود. در کل توی خونه هیچ چیز مشکوکی به نظر اینا نرسید. اما خواهرش میگه من یک چیز خیلی مشکوکی رو توی خونه بهش توجه کردم و این نگرانی منو خیلی بیشتر کرد. اونم این که مرتضی وسایل شخصیش همش توی خونه بود. یعنی حتی لباس کثیفا و لباس چریکارم جمع کرده بوده که بشوره، ولی خب فرصت نشده بوده. نمیدونم کفشاش، لباساش، مرتضی خیلی اهل سفر بود و جایی که میخواست بره یه سری لباسا رو با خودش میبرد، ولی هیچ چیزی رو نبرده بوده، همه چیز تو خونه بوده. میگه این باعث شد من خیلی مشکوک‌تر بشم. میگه باز اما با این حال ما به خودمون امیدواری دادیم، گفتیم قطعاً مرتضی یک جایی رفته و احتمال داره که برگرده. میگه ما تو همون روزی که رفتیم 2 خواهر خونه مرتضی رو شروع به تمیز کردن میکنن. میگه لباساشو شستیم، خونه رو سابیدیم، جارو زدیم، گردگیری کردیم، تمیز کردیم که مرتضی شاید برگرده و حالا شاید یک مشکلی براش پیش اومده، یک گیری داره، یک جایی برمیگرده خونش تمیز باشه. و تعریف میکنه، میگه توی همون 1-2 روزی که ما رفتیم خونه‌شو داشتیم با خانواده صحبت میکنیم و همه نگران بودیم، من یه چیزی به ذهنم رسید. گفتم مرتضی شمال خیلی میرفته، سمت نور خیلی میرفته. پسرعموی مرتضی اونجا بوده. خواهرش به پسرعموش زنگ میزنه و بهش میگه که برو اونجا یک تحقیق بکن، یک آماری بگیر، جایی که مرتضی میرفته، کسایی که مرتضی رو میشناختن ازشون پرسجو کن، ببین کسی مرتضی رو دیده. اگر این داستان نبود، اگر چیزی از مرتضی پیدا نکردی، برو اداره پلیس، اونجا مفقودی مرتضی رو اونجا هم ثبت بکن. پسرعموش هم پیگیر ماجرا میشه و میره اداره پلیس، مفقودی مرتضی رو ثبت میکنه. این چه تاریخیه؟ این تقریبا آخرای فروردین، یعنی از 22 که مرتضی ناپدید میشه تا انتهای فروردین، حدوداً 29 فروردین این اتفاقات افتاده و پسرعموش هم گزارش مفقودی مرتضی رو ثبت میکنه. بعد از اینکه پسرعموی مرتضی توی شهرستان نور مفقودی مرتضی رو گزارشش رو ثبت میکنه، خواهرش میگه یک چیز مشکوک دیگه هم ما دیدیم
من متوجه شدم زمانی که رفته بودیم خونه مرتضی و به خونهش سر بزنیم. میگه مدیر ساختمون رو من دیدم و به من گفت، من از محمد پرسیدم، همون زن و شوهری که اونجا ساکن بودن، به من گفت اینا چند روز پیش اساس کشی کردن رفتن از اینجا. میگه من خیلی جا خوردم و از طرفم به این فکر کردم که شاید به خاطر همون طلبکارا بوده، شاید به خاطر هم مراوده کاری که با مرتضی داشته و میگفته مرتضی پولا رو برداشته رفته، طلبکارا سراغ من اومدن، شاید به خاطر اون رفته. این داستان میگذره. 31 فروردین ماه از اداره پلیس نور با پسرعموی مرتضی تماس میگیرن. آقا شما گزارش مفقودی ثبت کردی، یک شخصی با این مشخصات، بله، تشریف بیارید اداره پلیس. زمانی که میره اداره پلیس متوجه میشه که یک جسدی رو کشف کردن توی همون منطقه و توی حالا شمال ایران و مشخصات خیلی شبیه به مرتضی است. بعد از بررسی هایی که انجام میشه، بعد از تحقیقاتی که انجام میدن، هویت جسد مشخص میشه و متاسفانه جسد متعلق به مرتضی بوده. اما چه اتفاقی افتاده و مرتضی اصلا شمال چی کار میکرده؟ محمد گفت رفته عمان، بعد اصلا شمال رفته، تلفنش چرا خاموش کرده؟ اینا همه سوال هاییه که برای خانواده مرتضی ایجاد شد و همه به دنبال جواب این سوال ها بودن. خب مرتضی الان کجا پیدا شده؟ در چه شرایطی؟ کی پیداش کرده؟ و آیا مسببین این جنایت یا قاتل ها دستگیر شدن یا نه؟ بریم یک روز قبل از 31 فروردین، 30 فروردین ماه، همسایه ها توی شمال توی یک منطقه ساحلی شب بوده، متوجه میشن که یک خودرو مشکوکی وارد یک کوچه‌ای میشه، یک کوچه‌ای که منتهی به ساحل بوده، شب بوده، رفت آمدی هم نبوده، یک وسیله‌ای رو، یک چیزی رو، یک بسته‌ای رو میذاره و میره. خب در ابتدا اون همسایه هایی که اونجا شاهد این اتفاق بودن میان خب احتمالاً آشغالی چیزی پیاده کرده، انداخته پایین، رفته. میرن دوباره برمیگردن چند دقیقه بعد و همسایه‌ها متوجه میشن که اون چیزی که از ماشین خارج کرده بودن انگار دارن آتیش میزنن. بنزین، الکل یا یک مواد اشتعالزا روی اون میریزن، آتیشش میزنن و با خودرو از اون کوچه خارج میشن. همسایه‌ها بلافاصله میان آتیش رو خاموش میکنن و چون مورد مشکوکی بوده به پلیس اطلاع میدن. ببین اینجا برمیگردیم به اون قصه‌ای که من همیشه میگم، ما به عنوان یک فرد توی جامعه موظفیم که هر اتفاقی رو زیر نظر بگیریم و از هر چیز مشکوکی که میبینیم به راحتی گذر نکنیم. خب ما همسایه‌ها به پلیس اطلاع میدن، پلیس توی منطقه حاضر میشه، توی اون نقطه حاضر میشه و متوجه میشن که بله، متاسفانه یک جسدیه که اقدام به آتش زدنش کردن اما خب موفق نشدن. جسد به پزشکی قانونی منتقل میشه. بعد از حالا گزارشات مفقودی و بعد از اتفاقهایی که توی همین روند باید طی بشه، پلیس متوجه میشه که این شباهت زیادی به گزارش مفقودی ثبت شده داره که اینطوری متوجه میشن جسد متعلق به کیه. اما بعد از اینکه جسد رو پلیس کشف میکنه توی روز 30، خب توی اون کوچه دوربین بوده، دوربین مداربسته بوده و اون خودرو نمیدونسته که اونجا دوربین داره و خوشبختانه پلاک خودرو رو میتونه دوربین ثبت بکنه. پلیس از روی پلاک خودرو استعلام صاحب پلاک رو میگیره و شماره موبایلشون رو در میارن که بتونن از طریق شماره موبایل صاحب خودرو ردزنی و نقطه زنی بکنن و بتونن این خودرو رو هر جایی که هست متوقف بکنن. زمانی که تلفن همراه صاحب پلاک رو چک میکنن میبینن خاموشه، اما استنبای میمونن تا زمانی که روشن بشه. چند ساعت بعد تلفن موبایلش روشن میشه و متوجه میشن که توی مسیر به سمت تهران بوده. به همه گشت‌ها اطلاع میدن، به پلیس راه اطلاع میدن و موفق میشن توی همون شب این خودرو رو متوقف بکنن که 2 سرنشین داشته، یک خانم و یک آقا. این آقا کی بوده راننده خودرو؟ همون محمد، متاسفانه همسایه مرتضی بوده. دستگیر میشن، به اداره پلیس منتقل میشن. در حالا قدم اول دستگیری این زن و شوهر طبق گفته هایی که ثبت شده، همسر محمد میگه ترسیده بود، همه چیزو گفت، آره ما کشتیمش و اینجوری و اونجوری و فلان، اینا یه سری چیزا رو میگه همون ابتدا به خاطر ترسش. اما بعدها
توی مراحل بعدی بازجویی صحبتش رو تغییر میده و حرفش رو پس میگیره. اما چیزی که محمد گفته چی بوده؟ ببین الان یک اتفاقی افتاده، یک جسدی کشف شده و مشخصه، دوربین ثبت شده. چه اتفاقی افتاده؟ موضوع و جریان چی بوده؟ میگه ما ستایی اومدیم شمال، یه ویلا گرفتیم، خیلی هم با هم دیگه صمیمی بودیم. منتها من از خونه رفتم بیرون خرید بکنم و توی این تایم و توی این زمان مرتضی همسر منو میبره توی اتاق، لختش میکنه و قصد آزار و اذیت داشته. من همون موقع میرسم، همسرم هم البته نذاشته بوده این اتفاق بیفته، درگیر شده بودن. من با چوب زدم از پشت تو سر مرتضی. این قصه ای بوده که محمد برای پلیس تعریف میکنه. البته که میگن 2 تا قصه تعریف کرده که همین حول محور موضوع ناموسی بوده. میگه یه جایم توی حیاط بودیم به سمت همسر من رفت و اینها. قصه اینجوری داشته میساخته که به خاطر همین من غیرتم قبول نکرد و مرتضی رو کشتم و از این داستان ها. منتها کجا مدرکی به دست پلیس میرسه که دیگه نمیتونه از این قصه ها سرهم بکنه. زمانی که مرتضی رو به شمال میبرن، ببین اتفاقی که اینجا میفته اینه که تا الان تا اینجای پرونده ما میتونیم رو پیش بینی بکنیم که مرتضی تهران به قتل رسیده و به شمال منتقل شده. اما چه جوری؟ اون ویلایی که رفته بودن داخلش، یعنی محمد و همسرش، جسد رو برده بودن داخل یک ویلایی اجاره کرده بودن توی شمال. یک دوربینی داشته این ویلا که اون دوربین رو این قطع کرده بوده، یعنی آمار ویلا رو گرفته بوده، فهمیده بوده یک دوربین مداربسته هست، اون دوربین رو قطع کرده بوده. اماش خیلی مهمه. اون ویلا مال یک آقای اصفهانی بوده، سپرده بوده به یک کسی که حالا محلی اونجا بوده که اجارش بده. اما یه کاری هم میکنه این آقای اصفهانی، یک دوربین مداربسته دیگه داشته اونجا که نه اون حالا شخصی که این ویلا رو اجاره میداده نه محمدی که میخواسته اجاره بکنه از وجودش خبر نداشتن و اون دوربین تمام وقایع رو ثبت کرده. خودرو وارد حیاط ویلا میشه و مشخصه که جسد رو دارن از صندوق ماشین پیاده میکنن و منتقلش میکنن به داخل. زمانی که این رو ویدیو رو به محمد نشون میدن، محمد دیگه نمیتونه زیرش بزنه و اینجا دیگه مجبور میشه که همه چیز رو با جزئیات اعتراف بکنه. اما ماجرا چی بوده؟ محمد و همسرش زمانی که با مرتضی آشنا میشن، نزدیک میشن، حالا توی همسایگی، متوجه میشن که مرتضی مقداری طلا توی خونش داره و این دقیقاً همون جاییه که ما توی یک برنامه دیگه هم راجبش حرف زدیم و بهش اشاره کردیم که چقدر باید آدم حواسش به اطرافش باشه، با هر کسی صمیمی نشه، با همسایه‌هاش صمیمی نشه. اینکه مرتضی توی خونش طلا داشته، این به خاطر اون نزدیکی بوده که اینا فهمیدن و میدونستن چقدر طلا داره توی خونش و مبلغی که توی حساب بانکیش بوده رو طبق گفته ها مطلع بودن ازش و به خاطر همین طمع کردن و یک نقشه رو برای مرتضی طراحی کردن. میگه ما نزدیک شدیم، میدونستیم تو خونش طلا هست، به خاطر سرقت طلا و اموال مرتضی یک نقشه رو چیدیم براش. چی کار میکنن؟ یک روزی مرتضی رو به خونهشون دعوت میکنن. همسر محمد کتلت درست میکنه و توی اون غذا داروی بیهوشی میریزه. زمانی که مرتضی به خونهشون میره و غذا رو میخوره، میگه بیحال شده بود اما کامل بیهوش نشده بود و ما از ترسمون یک شیشه اونجا بوده، حالا به سر مرتضی میکوبن که حالا همسرش ابتدا گفته بود من کوبیدم، اما بعداً محمد همه چیز رو خودش گردن گرفته بوده دیگه. حالا به هر حال خب مرتضی قد بلندی داشته، بدن تنومندی داشته، احتمالاً چون بیهوش نشده اینا ترسیدن و با یک چیزی توی سرش زدن و سریع محمد پرده خونه رو میکنه و با پرده اقدام به خفه کردن مرتضی میکنه که متاسفانه مرتضی توی همون زمان و توی همون شب فوت میکنه. بعد از اینکه مرتضی رو به قتل میرسونن، طبق بررسی ها و تحقیقات مرتضی رو توی یک حالا پلاستیکی بسته‌بندی میکنن و داخل یخ میذارن، یعنی یه طوری سعی میکنن جسد رو نگه دارن چون میدونستن احتمال داره یک تایمی توی خونه باشه که حداقل
به بو نگیره یا تغییر شکل نده یا بتونن یک تایم خیالشون راحت باشه از نگهداری جسد. چی کار میکنن بعدش میان به این فکر میکنن که از طریق اساس کشی جسد رو خارج بکنن از خونه. یا حالا یک اساس کشی فرمالیته‌ای برنامه‌ریزی میکنن، حالا یه سری وسیله هم از خونه خارج میکنن، توی همین اساس کشیه جسد رو هم منتقل میکنن به داخل خودروی شخصی خودشون. برنامه‌شون چی بوده؟ که جسد رو به شمال منتقل بکنن. شمال هم که رفته بودن یک ویلا گرفته بودن، جسد رو اونجا گذاشته بودن، خودشون تو یک ویلای دیگه ای ساکن بودن. میخواستن سر فرصت جسد رو حالا از طریق اسید یا حالا از طریق مواد دیگه از بین ببرن که هیچ اثری از جسد نباشه. اما چرا اقدام کردن برای آتش زدنش؟ زمانی که خانواده مرتضی به خونه مرتضی میرن و پیگیر دارن میشن و دیگه تقریبا متوجه شدن که مرتضی احتمالاً گم شده یا که اتفاقی افتاده، محمد از شمال، حالا مشخص نیست از کجا، مطلع میشه که خانواده اومدن در خونه و پیگیری های بیشتری دارن میکنن. اینجا محمد هول میشه، میترسه و تصمیم میگیرن که جسد رو همون شب از بین ببرن. به خاطر همین منتقلش میکنن به یک کوچه ساحلی که میخواستن آتیشش بزنن، نشد و باقی ماجرا. مأموری که اینا رو دستگیر کرده بود به خانواده مرتضی گفته بود که من واقعا این همه سالی که اینجا حالا خدمت میکنم یه همچین آدمایی ندیدم، یه همچین آدمای سنگدلی ندیدم. میگه ما زمانی که ماشین رو توقیف کردیم تو ماشین آشغال چیپس و آب میوه و از این داستانا بود، یعنی انگار خیلی راحت تو صندوقت یک جسد داری حمل میکنی و تو ماشین داری خوراکی میخوری، نوشیدنی میخوری و اینها. که البته من با خواهرش که صحبت میکردم گفتم این آرامش و این خونسردی به نظر من اتفاقی نمیتونه باشه. ببین کسی که دفعه اولش باشه قتلی رو مرتکب شده باشه، ما توی پرونده هیولای گیلان هم توی قسمت اول بهش اشاره کردیم دیگه، آدم استرس زیادی میگیره، اصلا اتفاق خیلی عجیبیه دیگه. بعد به خصوص این که تو داری جسد رو به خودت حمل میکنی، اصلا نه چیزی میتونی بخوری نه اصلا میلت به چیزی میبره، ولی احتمال رو ما میتونیم بدیم. میگم قطعی نیست و هنوز چیزی از توی بازجویی ها و مراحل بررسی پرونده در نیامده، ولی احتمال میتونه باشه که شاید دفعه اولشون نبوده باشه و باز هم قربانی های دیگه‌ای بتونن به این پرونده اضافه بشن. یعنی تو اقدام کردی یک شخصی رو به قتل برسونی، برنامه ریزی کردی، پلن چیدی، اساس کشی، بعد از تهران تا شمال حمل کردی. اصلا خیلی اتفاق عجیبی. به نظر من یک آدم معمولی نمیتونه این کارو انجام بده. و در بحث بیهوش کردن مرتضی، ببین یک دوزی داروی بیهوشی یا داروی خواب آور مشخص هست که یک فرد رو بتونه بیهوش بکنه یا بتونه بخوابه دیگه. زمانی که این دارو رو استفاده کردن، خب مرتضی چون بدنش قوی بوده و توان جسمانیش بالا بوده، احتمالاً قرصه روی مرتضی خیلی اثر نکرده. خب به برنامه این بوده که اینا داروی بیهوشی توی غذای مرتضی بریزن. مرتضی زمانی که بیهوش میشه حالا اقدام بکنن برای خفه کردنش، یک حالا قتل یا یک مرگ بدون دردسر و خونریزی برای خودشون. که حالا گفتم این اتفاق نیفتاد به خاطر همون آمادگی بالای بدنی مرتضی بوده احتمالاً که این دارو جواب نداده روی مرتضی و مرتضی بیهوش نشده. اینا ترسیدن و اینجا بوده که اقدام کردن با یک وسیله‌ای به سر مرتضی ضربه بزنن و استفاده از پردم نشون میده که اینا از قبل برنامه دیگه‌ای داشتن اما برنامه عوض شده. یعنی اگر قرار بوده مرتضی بیحال شده با این ضربه بزنه، یک طناب چیزی باید آماده میکردن که اقدام بکنن برای خفه کردن، اما همین که از پرده استفاده کردن نشون میده که اینا برنامه‌شون این بود که کامل مرتضی رو بیهوش بکنن و مرتضی بیهوش نشده. زمانی که برای بازسازی صحنه جرم هم پلیس به اون خونه میره، بعد از بررسی های خونه متوجه میشن که کف خونه انگار خیلی تمیز شده و انگار یک دوغابی ریختن. حالا دوغابه رو ریختن که حالا سطح سفیدتر به نظر برسه یا حالا با یک موادی سطح رو میخواستن یک لایه روش اضافه بکنن که خیلی طبیعی به نظر برسه. تیم پزشکی قانونی و تیم آزمایشگاهی پلیس وارد صحنه جرم میشه. بعد از بررسی ها قطرات خون روی دیوار و کف زمین کاملا مشهود بوده. توی بررسی ادامه پرونده مرتضی
محمد همه چیز رو گردن میگیره و میگه من همسرم تو هیچ چیزی دخیل نبوده، ضربه رو من زدم، پرده رو من کندم، من اقدام به خفه کردن مرتضی کردم و قتل کلا کار من بوده. یک تایمی انگار همسر محمد با قید وثیقه آزاد میشه به دلیل اینکه کل قتل میفته گردن محمد. اما من طی آخرین اطلاعاتی که دارم، یعنی چند روز پیش با خواهر مرتضی صحبت که کردیم، گفت دوباره محکوم شده همسرش هم و دستور جلبش دوباره صادر شده. حالا تا به این لحظه اتفاقاتی که افتاده رو من دارم دونه به دونه‌شون رو با شما در میون میذارم. تا به الان حکم اعدام محمد صادر و تایید شده، اما در مورد حکم همسرش هنوز بررسی ها و هنوز مراحل پیگیری ها و مراحل محاکمه ادامه داره. اگر در روزهای آینده خبری مبنی بر اینکه حکم همسرش هم اومده به دست من رسید، توی کامنت ها حتما براتون میذارم، پین میکنم که دقیق در جریان روند این پرونده قرار بگیرید. شاید بزرگترین اشتباهی که تو این پرونده بوده متاسفانه اعتمادی بوده که مرتضی به همسایه خودش کرده. با توجه به روحیه‌ای که داشته، خواهرش تعریف میکرد، میگفت خیلی آدم اجتماعی و خونگرمیه. به نظرم بزرگترین اشتباه مرتضی صاف بودنش بوده و اعتمادی که به همسایش کرده. همسایه‌ای که هر روز داشته میدیدتش، هر روز میگفتن، میخندیدن، شاید در ارتباط بودن، اما فکرش رو هم نمیکرد که این آدم توی ذهنش چه نقشه‌ای داره برای مرتضی میکشه. من توی یک برنامه دیگه هم گفتم راجع به همسایه، باز تأکید میکنم دوستان، برای هر کسی سفره دلتون رو باز نکنید، به هر کسی اعتماد نکنید. اعتماد توی یکی دو روز شکل نمیگیره. اینکه یک شخصی محل زندگی صرفاً چون نزدیک به منه، این دلیل محکمی برای اعتماد کردن نیست. اعتماد کردن و شناخت واقعی نیازمند زمان، نیاز به تایم داره و یک زمانی باید سپری بشه که شما به یک شناخت واقعی برسید. یک آشنایی داشتیم ما، یک خانم تنهایی بود، یک جایی تازه رفته بود، ساکن شده بود. یک باری که من باشون ارتباط گرفته بودم، دیدم یکی خونه شونه، گفتم کی بود؟ گفت یکی همسایه هامونه، خیلی خانم خوبیه. گفتم آخه چرا شما تو هفته اول که رفتین یک جا ساکن شدی، همسایت میاد تو خونت میره و شما با هم حرف میزنید، درد و دل میکنید. خیلی باید به این چیزا دقت بکنید. کما اینکه خودتون حواستون هست، توی کامنت ها دارم میبینم چقدر توی بحث همسایه دارید تاکید میکنید، تذکر میدید، تجربیاتتون رو میگید، اما توی این برنامه هم کامنت بذارید و اگر نظری دارید و اگر تجربه‌ای براتون ایجاد شده که شاید بتونه به درد یک شخص دیگه بخوره، بنویسید و راجعش با هم دیگه قطعا گپ میزنید. دمتون گرم، ممنونم که تا اینجا برنامه همراه من بودید. مرسی که تحلیل جنایی رو دنبال میکنید. مهر و محبت شما همیشه شامل حال من هست و قدردانتون هستم. اگر ویدیو رو دوست داشتین، اگر برنامه ها رو دوست دارید، ازتون میخوام که لایک بکنید، کانال رو اگر هنوز سابسکرایب نکردید ساب بکنید، علامت زنگوله رو فعال بکنید تا از برنامه های جدید و آینده ما مطلع باشید. سالم و به دور از خطر باشین. خداحافظ.